مسیحیت مذهب جدید نیست. مسیحیت راه و طریق خداوند زنده و حقیقی عیسی مسیح ناصری است. اگر از خود من سوال بکنید اینو بهتون میگم که من اهل مطالعه بودم، اهل جستجو، به دنبال حقیقت بودم، به دنبال خداوند حقیقی و اون رو در انجیل خداوند پیدا کردم. من براتون از متی 24 موعظه عیسی مسیح بر کوه زیتون بگم. متی 24 موعظه خداوند عیسی مسیح بر روی کوه زیتون. من از آیه 9 برای شما میخونم. در آن وقت شما را برای شکنجه و کشتن تسلیم خواهند نمود و تمام جهانیان به خاطر ایمانی که به من دارند از شما متنفر خواهند شد و بسیاری ایمان خود را از دست داده و یکدیگر را تسلیم دشمن نموده و از هم متنفر خواهند شد. انبیای دروغین زیادی برخواهند خاست و بسیاری را گمراه خواهند نمود و شرارت به قدری زیاد می شود که محبت آدمیان نسبت به یکدیگر سرد خواهد شد. هر کس تا آخر پایدار بماند نجات خواهد یافت و این مژده پادشاهی الهی در سراسر عالم اعلام خواهد شد تا برای همه ملت‌ها شهادتی باشد و آنگاه پایان کار فرا می‌رسد. ما اینجا مطلب رو گرفتیم.